الان بحث اقتصادی جدی نگاه بکنید. در نزدیکی‌های من اینا پیش بینی می‌کنم، در نزدیکی‌های انتخابات فشار اقتصادی بیشتر خواهد شد و اینا در کنفرانس پراگ جمع شدن، برنامه رو هم ریختن، خبر داشته باشید. اصلا رسما گفتن، اصلا آهی اومد گفت عین عبارتشه، نخبگان ایرانی 30 سال پیش نتوانستن وظیفه خود را انجام دهند و به مردم نگفتن که حاکمیت الهی را نمیشود با حاکمیت مردم یکی کرد. امروز این کاری است که باید انجام دهید، یعنی سیاست از دیانت جدا کنید. اسرائیل و امریکا هم همکاری میکنن. چیکار میکنن؟ واقعا فشارها در نزدیکی انتخابات فشار اقتصادی بیشتر میشه و راهکار چی میشه؟ این میشه که آقایون چه بسا بیان تو کاندیداها بیان شرکت کنه، اگه دین ایمون نداشته باشن بیان میگن که آقا عامل این بحث چیه؟ این تحریمه. تحریم دست کیه؟ آمریکا و اسرائیل. کار برون رفت از مذاکره دست کیه؟ دست من رئیس جمهور نیست، دست یکی دیگه است. گرفتید چی شد؟ به خاطر همین اوباما وزیر دفاعی آورده سر کار که میگن به ایران چیه؟ نزدیکه. یعنی ببین این سیاست چماق و هویجه، خیلی شنیدی تو اخبار. چماقش اون تحریم ها، حمله نظامی فلان، همینجوری فشار زیاد کردن. ما تو روزنامه همین چند روز پیش جورنال پست بود یا یهودا هارانو داشتم میخوندم، نوشته بود که از ماه فوریه ما تحریم ها رو بیشتر میکنیم به ایران که تا دم انتخابات نتیجه بیشتری بده و مردم به سطوح بیان. یک شعار جایگزین شعار دیگر شود. جانم فدای رهبر جایگزین می شود با رهبر فدای ملت. این رهبر این ملتشو میخواد چیکار کنه؟ یه دقیقه کوتاه بیاد دیگه بابا. این امام میگفت جام زهر رو به من نوشاندند. جام زهر بود، در خوشی رفتنامه قبول نکرد. متوجه شدید؟ یعنی این برنامه است. من یه پیش بینی میکنم، یا چند تا پیش بینی کردیم، اینم یکی چی بگیم.